Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela ve ba'd. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lezimel istiğfara cealallahu lehu min kulli zîkin mahraca ve min kulli hammin faraca ve rezakahu min haythu la yahtasib. برادران و خواهران و تمام شنونده‌های محترم و مسلمان، ما حدیثی را که خدمت شما پیش کردم یه حدیث را امام ابو داود رحمه الله در سنن ابو داود و نمبر 1873 در جلد پنجم از کتاب خود و امام ترمذی رحمه الله هم در سنن ترمذی خود ذکر کردن و حدیث بالکل صحیح حدیث است. در این حدیث اشاره است به سه چیز که نبی صلی الله علیه و سلم فرمودن کسی که استغفار و طلب مغفرت یعنی از الله تعالی اگر استغفار رایی با خود مسلسل یا با دوام استغفار طلب میکند، الله سبحانه تعالی برای از سه فایده یا سه نتیجه ذکر کرده. یکی است که الله سبحانه تعالی از هر تنگی برای از راهی بیرون رفت را مهیا میکند و دوم است که از هر غم پریشانی که برای از لاحق است برای از او برآمدن برایش راه را مهیا میکند و طریق را باز میکند. و دیگر است که آخری جمله و رزقه من حیث لا یحتسب، الله سبحانه تعالی را روزی میدهد و رزق میدهد از آنجایی که یه وهم و گمان هم نداشت که برای ما از اونجا رزق بیاید یا روزی بیاید. ما یه حدیث را که خدمت شما پیش کردم، ما در این روزها با یک وبای عالمگیر و جهان شمول قسمی که میگوین گرفتار است. همه مردم بدون تمیز رنگ و بو و شکل و یا اینکه بدون تمیز کفر اسلام و این وبا دامنگیر همه جهانیان شده و میبینیم و میشنویم از طریق رسانه ها. و این مشهور است با نام ویروس کرونا و حقیقتا ویروس دنیا را در تکان آورده و همه مردم را عام از مسلمان و کافر همگی را پریشان ساخته. ما میبینیم که یه ویروس کرونا تنها اجساد یک انسان جسد فیزیکی از او را ختم میکند، از بین میبرد، یعنی میمورد انسان از دنیا میرود و این کشنده اجساد است، کشنده اجساد. ما درباره او گناه ها که ما مرتکب میشویم، دروغ است، سخنچینی است یا اینکه ظلم است، قتل و قتال است، قتل بیگناه ابریا معصومین که ما اینقدر گناه را مرتکب میشویم، آیا این گناه هایی که ما مرتکب میشویم اینا سبب بربادی روحی ماست؟ این در حقیقت یک کرونای دیگر در ارتباط روحی انسان هست و خصوصا در ارتباط روحی مسلمان است. قسمی که کرونای ویروس جسد انسان را در خطر می اندازد. همچنین گناهایی که ما مرتکب میشیم شب روز با انواع و اشکال مختلف، یہ هم روح ما را همچو ویروس کرونا یہ میخورد، هم در حقیقت یک کرونا به یک شکل دیگری است. میایم ما مختصرا در سلسله دروس خود مختصرا ما بگوییم که ما امروز میبینیم تمام ساینسدان ها، تمام تکنولوژی که در دست انسان های روی زمین قرار دارد، دولت های ترقی یافته یعنی ساینس در اونا که در ساینس پیش هستند، با تمام قوه و قدرت و تکنولوژی و
و غیره همه در برابر یک ویروسی که با در نظر هیچ کس دیده نمی شود غیر مرئی است، در برابر از عاجز آمدن، کوشش دارن نه برای از واکسین ساخته تانستن و نه کدام علاج دیگری که از طریق از بتوانن این ویروس را یا این کرونا را کنترل بکنن. البته یہ تمام یہ کوشش ها جاری است، لیکن ما تا علاج دیگری درباره از شریعت محمد علیه السلام که یک حدیث پیش کردیم برایتان که نبی صلی الله علیه وسلم گفتن که من لزم الاستغفار، در یک روایت من اکثر الاستغفار، کسی که با کثرت استغفار طلب میکند یا استغفار را به سبیل دوام و تسلسل جاری میکند، الله سبحانه و تعالی از هر تنگی او را بیرون می آورد، راه بیرون رفت را برایش مهیا میکند و از هر پریشانی و غمگینی او را نجات میدهد. پس ما چرا استغفار بر خود لازم نمیگیریم تا اینکه الله سبحانه و تعالی ما را از این مشکلی که امروز تمام دنیا گرفتار است و خصوصا مثل ما افغانیایی که بی بضاعت در هیچ چیزی در دست نداریم، نه امن و امان داریم، نه اقتصاد داریم، نه سیاست داریم، نه علم داریم، نه دینی که ما بالای از یک اعتماد کامل داشته باشیم داریم. پس برادران محترم و خواهران گرامی و شنونده های محترم، ما چیزی را که میگوییم بشنوین و در گوش خود را داخل بکنین، در قلب خود جای بدین و او عبارت است استغفار پروردگار متعال است. استغفر الله و اتوب الی. ما استغفار طلب بکنیم و به طرف پروردگار خود رجوع بکنیم و او گناهایی که ما او را مرتکب میشیم او را ترک بکنیم و از او توبه بکنیم. آخری حرفم ایست که همین کرونا که امروز ما میبینیم که انسان گناه میکند، گناه دو قسم است، یکی گناه ظاهری است و با گناه ظاهری عذاب ظاهری میآید و گناهایی که ما ظاهرا نمیکنیم او را در مخفیگاه ها یا او را از نظر مردم غایب در شبهای تاریک انجام میدیم که بجز پروردگار و فاعل از او کسی دیگر خبردار نمی شود. الله متعال درباره یه گناه است که یه گناهی که در خفیه ما میکنیم یا پوشیده ما یه گناه را انجام میدیم، نتیجه چیست؟ نتیجه است که برای از یک دشمنی و یک عذابی را برای ما مسلط کرد و عذابم غیر مرئی است، حتی به لیبارتری یا در نظر در چشم لیبارتری هم و معلوم نمی شود، قسمی که از گناه ما کسی خبر نمی شد، از این ویروس هم کسی دیده نمیتواند. الله متعال ایرا بالای ما مسلط کرد. انشاءالله در این سلسله درس ما جاری است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.